واقعا از 0 تا 100 روحیه آدم عوض میکنه. اعتماد به نفس و فوق العاده برای من که اینجوری بوده. یعنی باورتون میشه من حین کاشت خوابم برده بود. حقیقتش از طریق یکی از دوستان که اینجا کاشت کرده بود آشنا شدم. 2-3 سالی واقعیتش طول کشید، یعنی تا اینجا رو خیلی تحقیق کردم. خب همینجوری هم نیست که مثلا هر جا کاشت میکنن شما بری به کاری. من میخواستم برم شیراز، یعنی خیلی جاها خیلی صحبت ها میشد که مثلا اینجا خوبه، اون کلینیک خوبه. مورد کارهای شما رو دیدم، پیجتون رو دیدم، خیلی عالی شده بود. دیگه اینجا رو اومدم انجام دادم. تلفنی به من مشاوره دادن، بعد یه نوبت حضوری اومدم، پزشک دیدن، بعد دیگه قرار شد برای عمل نوبت بذارم. اومدم اینجا، بعد پزشک اسکن و آنالیز انجام دادن، بعد گفتش که از چه قسمتی برداشت میشه و تا چه ناحیه‌ای از سر کاشت میشه و اینا رو زحمت کشیدن من. یعنی باور میکنی تو خیابون یا هر جایی که میرم، اولا که انقدر طبیعی کاشت شده که خیلی ها اصلا نمیدونن من کاشت انجام دادم. یعنی کمتر کسی متوجه میشه که من کاشت کردم. انقدر طبیعی و خوبه. روش FUE یا همون سوپر FUE پلاس. بانکیمون چطور بود؟ جای خالی یا مثلا تخریب گرفتار رو داشتین؟ نه خیر، به همون شکلی که بوده تقریبا بگم 99% برگشته یعنی. پس جای خالی اصلا نداشتید. خب آقای یاری در مورد خط رویشتون بفرمایید که چجوری فرآیندش چجوری بود که طراحی شد؟ قبل از کاشت ما با دکتر حرف زدیم. بله. با لیزر دکتر زحمت کشیدن، خط رویش رو مشخص کردن. با سلیقه خودم کلا خط رویش رو بهشون گفتم و با نظر پزشک به یه جنبندی رسیدیم که به این شکل بشه که می‌بینید. یک کاشت موفق، یک کاشت خوب نیاز به دیتا و اطلاعات دقیقی داره که ما یه تعداد از طریق شرح حالی که حضوری از مراجعه کننده دریافت می‌کنیم و ما بقیه به وسیله آزمایش‌ها و اسکن دقیقی که با دستگاه انجام میدیم اینا به دست میاد. هر چقدر اطلاعات دقیق تر باشه کاشت موفق تری خواهیم. لحظه شروع کاشتتون بگین چجوری بود، چه به شما گذشت و چه حسی داشتین؟ واقعا یک کادر با تجربه‌ای داره کلینیک رایان، پزشکان فوق‌العاده با تخصص. بعد اینکه برخورد کادر کلا کلینیک رایان بسیار خوب بوده. از نظر علمی هم واقعا روش‌هایی که کاشت انجام میدن اینجا به روزترینه. روش کاشت و برداشت و کاشت و همه با دستگاه انجام میشه. من خیلی تحقیق کردم، جاهای دیگه مثل کلینیک رایان انجام نمیدن. اینجا یه خوبی که داره بی‌حسی رو بدون سوزن انجام میدن قبلش. یعنی من اول استرس داشتم، بعد هیچ دردی رو نداشتم واقعیتش. با روشی که بدون سوزن هستش انجام دادن. بعد اینکه حین کاشتم اصلا درد خاصی نبوده. من حتی 2 بار خوابم برده بوده این کاشت. اکثر کسایی که می اومدن همون روز کارشون تموم میشد میرفتن، ولی کلینیکای دیگه من شنیدم 2 روز حتی طول میکشه که کاشت انجام بدن. نواحی سر از نظر آناتومیک با هم متفاوت هستن، یعنی قسمت‌های جلوی سر و قسمت میانی سر باز میزان گردش خون و اون وضعیت آناتومیک و فیزیولوژیکش به ترتیبیه که ما یه کاشت با تراکم بالاتری میتونیم انجام بدیم. هر چقدر عقب میریم ناحیه ورتکس یا قسمت انتهای سر، اونجا به خاطر کاهش گردش خون و وضعیت فیزیولوژیک خاصی که داره، میزان نوع کاش و میزان گرفتی که میتونیم تو ناحیه به کار ببریم متفاوت. بر اساس اسکن و آنالیزی که قبل از کاشت انجام شد
گرفتای 2، 3 و 4 تایی قرار شد برداشت بشه و کاشت بشه که همون کارم شد و می‌بینید که خیلی هم من راضیم، خیلی هم عالی شده. بعد از کاشت من تا 1 سال هر ماه 1-2 جلسه به پزشک مراجعه می‌کردم و جلسات لیزر کم توان، PRP، مزوتراپی و اینا رو استفاده می‌کردم. یه نکته‌ای که بعد از کاشت خیلی مهمه، یه سری مراقبت‌ها هستش، مصرف دارو، لیزر، PRP، مزوتراپی و اینا رو حتما در نظر داشته باشید. آقای یاری از تاثیر کاشت مو بر روحیه و اعتماد به نفستون تو جامعه بفرمایید. ببینید خیلی تاثیر میذاره واقعا تو تمام مراحل اجتماعی، یعنی فوق‌العاده اعتماد به نفس آدم میره بالا، روحیت فوق‌العاده عوض میشه. یعنی پیشنهاد میکنم حتما کسایی که مو ندارن برن بکارن. واقعا از 0 تا 100 روحیه آدم عوض میکنه. ببینید اعتماد به نفس و فوق‌العاده برای من که اینجوری بوده. جمع‌بندی نهاییتون در مورد کاشت مو در کلینیک رایان بفرمایید. روشی که اینجا انجام دادم FUE VIP بوده که این روش یه روش خاصه که فقط در کلینیک رایان انجام میشه، چون تراکمی که کاشت انجام میدن در این روش خیلی بالاتر از روش‌های دیگه است. یعنی با تراکم حد اکثری انجام میدن این روش. از مرحله مشاوره تلفنی گرفته تا مشاوره حضوری و پشتبند اون کاشت و مراقبت‌های بعد از کاشت، همه اینا به خوبی پیش رفته و هیچ مشکلی نبوده این نظر.